رهبران تاجیکستان و ازبکستان دورنمای همکاری‌های دو کشور در بخش‌های اقتصاد و نقلیات، فرهنگ و معارف را بررسی کردند. ملاقات امام علی رحمان و شوکت میرزیوف شب گذشته در حاشیه ملاقات دوم مشورتی سران دولت‌های آسیای میانه در شهر تاشکند برگزار شد. امام علی رحمان روز 28 نوامبر از بیشکک به تاشکند رفت. دفتر ریاست جمهوری تاجیکستان میگوید جانب‌ها به افزایش حجم گردش مال بین دو کشور تاکید کردند. به گفته منبع، طرف‌ها برای رشد اقتصاد عملی شدن طرح‌های مشترک را مهم دانستند. آقای رحمان همچنین پرزیدنت ازبکستان را به تاجیکستان دعوت کرده است. طبق اخبار رسمی، شوکت میرزیوف این دعوت را پذیرفته است. رئیس جمهوری تاجیکستان امروز در ملاقات دوم مشورتی سران کشورهای آسیای مرکزی در پایتخت ازبکستان اشتراک می‌کند. در نشست همکاری‌های منطقه‌ای در بخش سیاست و تجارت و نقلیات و فرهنگ بررسی می‌شود. نشست اول رهبران کشورهای آسیای مرکزی ماه مارس سال گذشته در شهر نورسلطان قزاقستان برگزار شده بود.